ظاهرا چند وقتیه این مدل فرز مینیاتوری شارژی های 3.6 ولت توی بازار زیاد شده و تصمیم گرفتم یه ویدیو براش بسازم. این از ویتولز هست، یه تعداد سری همراهش هست، توی 3 سرعت تنظیم میشه، 2 سایز بوشن همراهش هست، بوشن های بقیه فرز مینیاتوری هم بهش میخوره قطعا. با یه کابل تایپ C شارژ میشه و شارژر هم خب توش نیست. خیلی دوست داشتم یه مقایسه در کنار فرز مینیاتوری شارژی 12 ولت هیوندای هم داشته باشم. تصمیم گرفتم بازش کنم. یه موتور DC کوچیک، برد شارژ، یه باتری لیتیوم یون 14500 600 میلی آمپر ساعتی و خب همین. البته اکثر فرز مینیاتوری ها همینن. بسیار خوش دسته، خیلی خوبه و این خوش دستی و راحتی امکان اینو میده که خیلی راحت و دقیق بشه باش حکاکی کرد. من حتی نسبت به استفاده از خرطومی توی حکاکی هم دارم راحتی بیشتری حس میکنم. این ویدیو یه جنبندی مهم داره که آخرش میگم، ولی تا اینجا که هستیم اینو اضافه کنم که سریهای کارباید چوب ساب میشه بهش وصل کرد ولی قشنگ بهش فشار میاد و اصلا پیشنهاد نمیشه. و حقیقتا مثلا صفحه برش هم با این که کار میکنه، ولی این فرز 15000 RPM 15000 دور در دقیقه. فرز مینیاتوری شارژی 12 ولت 25000 دوره و همین موضوع باعث میشه که خب عملکردش با صفحه های برش خیلی خوب نباشه. یه جنبندی سریع اگر بخوام بکنم، این دستگاه اگر فقط برای حکاکی های سبک میخواین بسیار خوبه، یعنی چنان خوش دسته که خیلی خوبه. فقط برای حکاکی های سبک اگر لازم دارید واقعا عالیه. خیلی از دوستان ناخونکار هم اینو میخرن برای پولیش جلیش این میسابن. ولی اگر فرز مینیاتوری میخواین بخرید برای کارگاهتون، من اسم اینو فرز مینیاتوری نمیذارم، برای اون کاری که گفتم خوبه ها. به هیچ وجه سمت این نرید اول کار. یعنی اگه اولش یه فرز مینیاتوری شارژی اینطوریه 12 ولت یا برقی اینطوری دارید اوکیه، بعدش برید اگه بودجه دارید برید اینو بخرید برای همون کارهایی که گفتم. ولی به عنوان تک فرز مینیاتوری برای کارگاه به هیچ وجه انتخاب خوب و مناسبی نیست. و الانم این هیوندای خیلی وقت ناموجوده. همین مدلش رو هم کنزاکس داره، هم رونیکس، هم کنزاکس داره و هم رونیکس، درست گفتم. و مثل همیشه هم یه دونه فرز مینیاتوری اقتصادی کار را بنداز برای شروع میشه ادون و در حال حاضر ادون و باس هر دو شبیه هم هستن و هر کدوم ارزون تر بود شما بخرید، هیچ فرقی نداره. چکریم.